سلام خانم خوشگله. سلام مشکیه بابا. اومده بودی در خونه ما داشتی میو میو میکردی بابا. چه خوب شد که در رو وا کردم اومدی تو. میدونستی من کلی فرشته یه مشکیه دیگه دارم؟ میشه بمونی خونه ما و نری؟ حالا که غذا خوردی میشه به چش و چال قشنگت برسم یکم شونت کنم بابا جون؟ قربونت برم چقدر قشنگی تو لپو.